دوستان عزیز، در این شرایطی که پاره ای از وطنم در آتش و آتش و گلوله و فریاد داره می سوزه، خیلی سعی کردم قطعه شعری تقدیم کنم. بارها نوشتم و نوشتم و نوشتم، اما پاره کردم و به دور انداختم، چون عظمت این فاجعه در قالب کلمات نمی گنجه. مظلومیت این مردمی که 8 سال زیر آتش گلوله و خمپاره و بمب از این مرز و بوم دفاع کردن، جانشون و هستیشون و خون و زندگیشون و بچه هاشون و تمام وجودشون رو در طبقه اخلاص گذاشتن. لذا تصمیم گرفتم چند کلمه صحبت کنم، نه با مردم خوزستان، نه با دولت مردان. اجازه بدید اول این کلیپ رو با هم ببینیم. هذا يوم البيعات، هذا يوم البيعات، بيعة الشعب الإيراني مع وطننا وبيرتنا، بقى أدنى حسرة الكروش، حسرة الكروش مؤسس إنجاز الوطن ومؤسس اتحاد التمايز، والله حاضرون في هذه الجماعة اليوم من الكرد سنندج، من الكرد كرمانشاهية، أعراب آل نصور آل مظفر، ونحن من أعراب بني أسد عشيرة آل عمران مع أسرتي، كلهم حاضرون في هذه الجماعة. أفهم يا فان ترك، أفهم يا جاسوس باكو، أفهم يا جواسيس السعودي، نحن جنود الإيران، نحن جنود الكروش، وهذا كروش أبانا، إيران واحد وطننا، وطننا تاج الأوطان في شرق الأوسط، خير البلاد، والله أقل من ترابه، أقل من ترابه، أفضل من كل بلاد العربية، أفضل من كل بلاد الشرق الأوسط. إن شاء الله، إن شاء الله، إيران خالدون في التاريخ، إيران جاويد في التاريخ، إيران ميمانة كلام فارسي، إيران ميمانة. امروز در این جمع کرد سنندج هست، کرد کرمانشاه، عرب آل نصر، عرب آل مظفر، ما آذربایجان از خوی بختیاری و صاحبان اصلی ایرانی بختیاری به کرد سنندجی به در فارس سه قوم اینها باشد. اگر آذری برای مرزبانی ایران باشد، قشقایی در کنار ما عرب و بختیاری مرزبان جنوب، بلوچ مرزبان شرق ایران، کرد سنندج قلعبان همیشه بیدار ایران. ایران یک وجب کبیرش کم نخواهد شد هیچ. تاجیکستان، هزاره، هرات، ایران، قفقاز به ایران برخواهد گشت. این حرف من بدونید، یک روز اینها به ایران برخواهد گشت. نفته یک بر رو به دم یا وطننا ایران، اونها به کلم ترکی گفتن، ما فقط فدایان ایران. ایران میماند، ایران جاوید است بلا شک. آینده ایران آینده با درود بر شرفت. السلام علیک یا ابانا و ابل وطن حضرت کوروش. خلاص کلام. افن یا فن ترک، افن یا فن عرب. اگر به عهدی که 5 سال پیش در کنار مزار کوروش پدر ایران بستیم پای بندیم، کردها، لورها، ترکهای غیور، فارسها، ایل بزرگ قشقایی بختیاری، بلوچهایی که مصیبت کرونای شما گم شد در مصیبت خوزستان، اگر هنوز غیرتی باقی مونده، این مردم تشنه تنهان، خوزستان را دریابید، تنها نگذاریم. همین.